درود، حال خوبتون چطوره؟ من یوسف آزادمنشم. این کانال یوتیوب منه، پس سابسکرایب کنین و لایک و اون زنگوله رو فشار بدین که هر وقت پست گذاشتم مطلع بشین. اگه هم منو از اینستاگرام میبینین فالو کنین و لایک و سیو و شیرم بکنین. زنگوله هست جای خودش. میخواین یه رنگی رو از یک فوتیج حذف کنیم و بقیه رو نشون بدیم. باید بلندمودش رو عوض کنیم. چجوری؟ الان بهتون میگم. یک فوتیج رو توی تایملاین آوردیم. یکی از این اورلی ها که تو کانال تلگرامم گذاشتم میذارم رو تمام صفحش کنم. باید از بین با اول ببینیمش. خب برای از بین بردن رنگ سیاهش میریم توی افکت کنترل واسطی بلندمودش رو میکنیم اسکرین. بقیه سیاه هم همینطور. برای از بین بردن رنگ سیاه بلندمودش رو میکنه اسکرین. حالا به اول کار این آبی رو بهتون بگم. برای از بین بردن رنگ دیگه این اول بزرگش کنم. اول ببینیم چی هست. ما میخوایم رنگ آبیش هست بشه اون شکل بمونه. میدو افکت کینگ اوتاکی بهش میده. بعد میره افکت کنترلرز خط چک کنم روش کلیک میکنم. اون رنگی میخوام انتخاب میکنم. همین غیر از آبی رنگ دیگه باشن همین شکل.